منو جلوی اون تحقیر کردی. چون اون بیگناه بود. میخوام بدونم که اگه امروز خونه نمی آوردیشو، منو جلوی اون انقدر تحقیر نمی کردی، چی ازت کم میشد؟ ببین رفتار من با بقیه با توجه به شخصیتشون. وکیلت زنگ زده بود، میگفت مسئله خیلی مهمیه. چیه که اینقدر مهمه؟ خیلی زود میفهمی چیه. الو، چطوری؟ شما؟ آها، الان دیگه صدای منو نمیشناسی. منصور؟ آره عزیزم، خدا رو شکر منو شناختی. گرچه به این زودی نمیتونی فراموشم کنی. مگه زندان نبودی؟ مگه تا آخر عمر اونجا میموندم؟ آدم که نکشتم. ولی تو فکر میکردی که تا آخر عمرم همونجا میمونم. نه، چرا همچین فکری کنم؟ راستی اینو بگو که این روزا زن کی هستی؟ اصلا زن کسی هستی؟ بی تو چه ربطی داره؟ سرت توی کار خودت باشه، فهمیدی؟ باشه، همین کارو میکنم. به هر حال اگرم نگی خودم میفهمم. اگه هم نفهمیدم خودم میرم شرکت اسین و همه چی رو میفهمم. تو حق نداری که بری پیش اسین. خودم بهت میگم، من بعد از شهزاد با یه دوست قدیمیم ازدواج کردم. واقعا؟ عجب. بعد اسم اون دوستت چیه؟ بدونم غیر از من دیگه کی دوستت بوده؟ یه نفر داره میاد، بعدا زنگ میزنم. دوست؟ باشه انا خانم، بالاخره میفهمم دوستت کیه.